بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب دارم خدمت شاگردای عزیز. به سمستر اول ما شما English for Construction 1 خوندیم. بعد از یک وقفه بالاخره انگلیسی دو شما دقیقا نمیفهم چی خوندیم، چی پروگرام. و انگلیسی سوم شما دوباره ادامه English for Construction 1 که عبارت از English for Construction 2 باشه میخوانیم ما شما. البته با خود مدیریت انجینری سیول پانتون جامعی هم هماهنگ شده، هماهنگی صورت گرفته. English for Construction 2 Vocational English Course Book، یعنی انگلیسی تخصصیه. خود شما دیدیم به انگلیسی اول انگلیسی عمومی کلا تخصصی انجینریه و خیلی مفیدی. برای که شما انگلیسی رو میآموزیم، اصطلاحات انجینری فقط شما میآموزیم و حتی مفاهیم و مباحث مدیریتی و کار و ساحه و بعضی پروسس‌ها شما حتی انگلیسی شامل میشه. خیلی مفیده. خود از یک کتاب مدیریته اما در این حال انگلیسی، مضمون انگلیسیه. خب میایم به کانتنت یا به فهرست. ازی شامل 8 یونیت میشه این کتاب هم مثل کتاب اول. یونیت اول ازی البته باز این جزئیات ازی به سربرگ هر فصل جزئیاتی هست که اونجا بحث میکنین خود شما. یونیت 1 تیم ورک، کار تیمی. یونیت 2 دیزاین، از دیزاین این مسائل بحث میشه. یونیت 3 اکویپمنت، وسایل و وسایط بحث میشه. یونیت 4 ماتریالز، مواد. و همین قسم یونیت 5 پروسسینگ، پروسسز یا مراحل، مثلا مراحل کارهای ساختمانی بحث میشه. یونیت 6 پروژکتس، پروژه ها. یونیت 7 داکیومنتیشن، اسناد سازی. یونیت 8 health and safety، یونیت 8 از health و safety، صحت و مسئولیت بحث میشه. خب یونیت 1 team work، کار گروهی یا کار تیمی. talk about rules and responsibility، در این فصل بحث میشه راجع به، گفته میشه، گپ زده میشه راجع به rules یعنی نقش یا وظیفه and responsibility، مسئولیت ها. explain how an organization works، توضیح داده میشه که چطور یک اداره کار میکنه. describe your job and experience، تعریف میشه، توصیف میشه وظیفه شما و تجربه شما. write your CV، محتوای CV بحث میشه. discuss rules in an international construction project، بحث میشه وظایف در یک پروژه ساختمانی بین المللی. international، بین المللی، construction، ساختمانی، project، پروژه. rules and responsibility، وظایف و مسئولیت ها. speaking 1 look at this illustration، به این عکس شما نگاه کنیم. say what the people's jobs are and what they do، شما بگویید که وظیفه این مردم چی هست و آنها چه کار میکنن. ببینیم چند شخص اینجی A B C D E F G تا به حرف جیه، یعنی 7 نفرن اینجی، 8 نفرن. خب به یک عکس شما نگاه میکنیم. vocabulary، ذخیره لغات. match these description with the people in illustration in 1، شما وصل کنید، match وصل بدین یا شما وصل بدین these description، این توضیحات with the people in the illustration in 1، همراه مردمی که به تصویر نشان داده شده. مثلا number 1 I'm a driver، من یک دریور هستم. بشین که من سلایت شو کنم. I'm a driver، من یک دریور هستم. I work for a concrete supplier، من بر یک شرکت تولید کانکریت کار میکنم. سپلایر کسایی که بالاخره سپلای میکنه یا
اینجا سپلای خود رو ذخیره کردن معنی میده. سپلایر ذخیره کننده کانکریت. منتها کسایی که تولیدات کانکریت دارن اینجا اون معنی میده. We deliver concrete to the construction site. ما انتقال میدیم. deliver یعنی رساندن به سر ساحه یا انتقال دادن. concrete to construction site به ساحات یا به سایت های ساختمانی all over the country در تمام کشور، سراسر کشور. all over یعنی سراسر. ببینیم بین از این عکس‌ها دریور جیه. جی این نفر که پشت اشترینگ است. بنان اینجا شما می نویسیم جی. Number 2, I'm a master electrician. من یک ماستر برق هستم. This is my apprentice. ای از شاگردم یا کارآموزم. دی ببینیم این نفر معلوم میشه از رو لباسا و از رو بالاخره بکسی که به دست اینه که نفر برقی ای است و اون نفر که به پهلو اینه شاگرد از او یا اپرنتیس کارآموز میگه. این هم کارآموز، زیادتر کارآموزایی که عملا کار یاد میگیرن. 3 I'm a painter. من یک رنگمال هستم. Today I'm painting a steel staircase. امروز من رنگ میکنم steel staircase، یک زینی فلزی. staircase زینه، steel فلزی. خب پینتر کی از بین از عکس‌ها؟ ای. ببینیم سطح رنگ به دست نبنن اینجا می نویسیم ای. 4 I'm a security guard. من یک گارد امنیتی هستم. I control access to the site. من کنترل میکنم همین دروازه ورودی ساحه. سایت ساحه ساختمانی. سایت هم به فارسی هم میگن سایت. I'm responsible to the site manager. من مسئول هستم یا جوابگوی هستم به سایت منیجر، به مدیر ساحه. بین از عکس‌ها میبینیم. ببینیم F از رو لباسا و از موقعیت که استاد معلوم میشه یک گارد امنیتی. 5 I'm the site manager. من مدیر ساحه هستم. My company is responsible for the wool project. کمپانی من مسئول است بر تمام پروژه. وول تمام، یک چیز مکمل میگن وول، مثل آل که میگیم وول، بر تمام پروژه. سایت منیجر این خانومه، از رو شکل و شمایل معلوم میشه. کلاهی بالاخره، چون البته گاهی وقت ما میگیم چی دلیل داره که سایت منیجری باشه. میبینید که این نفرها خب برقی بود و این دریور است و این گارده، این پینتره و اینا باز که بعدی اینا ریپورتر بنان سایت منیجر خانم. نمبر 6 we're reporters. ما خبرنگارا هستیم، کسایی که ریپورت یا گزارش جور میکنیم. We are visiting the site to ask some question. ما در حال ملاقات کردن این ساحه هستیم یا دیدن این ساحه هستیم که چند تا سوال پرسان کنیم. Visiting مثلا وقتی شما بریم به ساحه میبینیم او میشه سایت ویزیت. ویزیت یعنی ملاقات کردن. مثلا کسی شما میخوایم ملاقات کنیم میگیم I want to visit مثلا somebody. اینجا میگیم I want to visit site. سایت های ساختمانی وقتی میریم شما نظارت میکنیم یا میریم دیدن میکنیم از کارهای عملی ساحه، او میشه visit. یعنی مثلا مو ملاقات کردن که میگیم we are visiting the site to ask که پرسان کنیم some question، بعضی سوالات. Okay. Number 3 name as many items in the illustration one as you can. Compare your list with a partner. نیاز نیست که ما اینجا بحث کنیم چون بخش اسپیکینگ و بخش شما بنویسیم و چیزی که معمولا ما با انگلیش for construction one از این چیزا تیر میشدین، اسپیکینگ هم کار نمیکردین. So in here listening number 5 listening two reporters are visiting Martin Karp from Karp Construction. دو نفر از گزارشگرها آمده که ملاقات میکنه یا دیدن میکنه از مارتین کارپ from Karp Construction، از آقای مارتین کارپ از کارپ Construction، از ساختمانی یا شرکت ساختمانی کارپ. Listen to their conversation. What do the reporters want. شما گوش میکنیم به مصاحبه از اونا یا گفتگو از اونا. What do the reporters want. ببینید که این ریپورترها یا گزارشگرها چی میخواهند. میریم listening نمبر 2 گوش میکنیم ببینیم. اول پیش از اینکه گوش کنیم ببینیم چی سوالایی کرده، چی خونه‌خالی‌هایی وجود داره. اول گوش میکنیم که چی میخواین، باز دوباره گفته listen again and complete the sentence. دوباره گوش میکنیم و این جملات رو شما تکمیل میکنیم.
Karp Construction is the what. مارتین کارپ is the. مارتین کارپ کی است؟ کارپ کانسترکشن مثلا شاید بگه که بالاخره کمپانی کی است یا کمپانی چی است. سابینا تام is the. سابینا تام کی است؟ کاسپر کارپ owns. کاسپر کارپ مالکیت چی داره؟ باز اونجا بحث میشه. اول سوالا خود آشنا کنیم که ببینیم فوکس شما سر سوالات باشه وقتی که گوشم میکنیم. Mr. Lang represents the. Mr. Lang از چی نمایندگی میکند؟ Anna Black works for the. Anna Black باز اونجا به لسانه شما میبینید که Anna Black کی است، برای کی کار میکنه. Robert Lane is what. Robert Lane کی هست. So we go back to the میایم به listening number 2 گوش کشیم. Unit 1 Teamwork Recording 2. So, how can I help you? Well, we'd like some background information about the project. Okay, I can ask my assistant to send you some details. We sent out a press release a couple of weeks ago. Yes, we have a copy of that, thank you. We're interested in finding out more information about the people working here. How many workers do you have on site? What do they do? Where are they from? Are they all local people? Oh, that depends on what's happening. As you can imagine, this is quite a complex business, so we have different subcontractors and suppliers coming in and out all the time. Okay. But to answer your question, I'd say we usually have about 100 people on site, and they're mostly from this area. And you're in charge of the site? Well, yes. My company, actually my father's company, is the general contractor for the project. We coordinate all the subcontractors and make sure things stay on schedule and stay within budget. I report to the project manager, Sabina Tom. I see. And your father is Casper Karp? Yes, that's right. Sometimes on bigger projects we work in a consortium with other contractors and companies. Could you tell us something about... Excuse me, I've just seen Mr. Lang. He's walking through the gate. He represents the client and I have a meeting with him and Anna Black in a few minutes' time. Anna Black? Anna works for the cement supplier, DKI Cement. They're supplying all the cement for the project. Just a moment, please. My assistant, Robert Lane, will answer any further questions you have. Thank you. اوکی، شنیدیم که توضیحات داد راجع به شرکت خب و نفر رپورترم چی میخواست، بعض معلومات میخواست. یک بار دیگه گوش میکنیم و بعد اگرچه بعضی چیزا گفت که شاید شما عمالی هم بفهمید که کارپ کانسترکشن گفت که is the general contractor. اینجا گفتن خانه خیلی میشه general contractor. مارتین کارپ مثلا کی و سابینا تامیس گفت اینو همه. یک بار دیگه گوش میکشیم و این چیاره کلیپ های صوتی یا بخش لسانینگ از باز من به دسترس شما میگذارم که یک بار دو بار سه بار گوش کنیم ببینیم و ببینیم کم لسانینگ کم سخت‌تر بود، یعنی خیلی بحث‌های تخصصی و تکنیکی میشد، اما سوالایی که کرده خیلی سوال آسانیه. بنابراین شما 100% نیاز نه که همه چیز بفهمیم و بعد از این سوالا جواب بدیم. نه، یعنی مثلا در حد 50% هم از لیسنینگ چیز شما بفهمیم میتونیم این سوالا جواب بدیم. یک بار دیگه گوش میکنیم. Sorry. Unit 1 Teamwork Recording 2. من گوش میکنم که ترجمه بکنم شما. So, how can I help you? Well, we'd like some background information about the project. گفت که So, what can I help you? We would like to have some background information about your project. میخوایم بعضی معلومات background یا معلومات
کاری چی میگن تاریخی ما راجع به پروژه یا معلومات بک‌گراند، یعنی معلومات عقبی نهفته در پروژه رو میخوایم ما بفهمیم. Okay, I can ask my assistant to send you some details. We sent out a press release a couple of weeks ago. گفت که میتونم که من از اسیستانت خود پرسان کنم که بعضی جزئیات بخوایم که جزئیات به شما بده. گرچه میگه ما یک پرس ریلیز کردیم هفته گذشته یا چی وقت که شما یعنی معلومات رو میتونستیم از اون بگیریم. پرس ریلیز یعنی یک چیز به مطبوعات ما نشر کردیم. Yes, we have a copy of that. Thank you. بله ما We're یک کپی داریم. interested in finding out more information about the people working here. How میگه ما علاقمندیم که بفهمیم بعضی معلومات راجع به کسایی که در این پروژه کار میکنن. many workers do you have on site? What چند نفر کارگر داریم شما در do استان؟ they do? What Where do- are they from? چه کار میکنن و چی وظیفه انجام میدن و از کجا هستن؟ Are they all local people? آیا اونا Are they all the local people؟ آیا همه مردم محل هستن، از این منطقه هستن؟ That depends on what's happening. As you can That depends on what happening. بستگی داره که چی کارا اینجا میشه. imagine, this is quite a complex business. So we have different This is a quite complex business. میفهمید شما یک بیزنس یا تجارت بسیار مغلقه. subcontractors and suppliers coming in and out all the time. Okay. به این پروژه میگه چندین نفر یک ساب کانترکتور. یک کانترکتور یعنی قرارداد کننده، ساب کانترکتور قرارداد کننده فرعی میگن. But to answer your question, I'd say we usually have about 100 people on site. میگه گرچه اینجا قراردادی ها زیاد میایه و سپلایر ها ما کسایی که بالاخره مواد و اینا رو ذخیره میکنن اینجا زیاد هستن. منتها بعد از اینکه میگه سوال شما رو جواب بدم میتونم بگم که 100 نفر در حدود 100 نفر به اینجا کار میکنن. بنابراین سوال اول شما متوجه باشیم. Carp Construction is the general contractor میتونیم بگیم. خب And they're mostly from this area. زیادتر از اینا از این منطقه هستن. And you're in charge of the site. Well, yes, my company. خب مارتین کارپ کی بود؟ In charge of the site میتونیم بگیم اینجا is the in charge of the site. سوال دوم. Sorry. خب Actually, my father's company is the general contractor for the project. گفته گرچه یعنی کمپانی از پدر منه و اول گفت که مای کمپانی باز گفت actually در واقع کمپانی از پدر منه و خب is the general contractor یعنی قرارداد کننده عمومیه که باز کارها رو داده به قرارداد کننده های بعدی. We coordinate all the subcontractors and make sure things stay on schedule and stay within budget. میگه ما هماهنگی میکنیم با قرارداد کننده های فرعی که پروژه طبق پلان کاری و طبق بودجه پیش بره. schedule و schedule هم یعنی تلفظ میشه. schedule هم میتونیم بگیم، schedule هم میتونیم بگیم که میگه ما کوردینیت میکنیم، هماهنگی میکنیم که پروژه طبق پلان کاری schedule و بودجه پیش بره. I report to the project manager, Sabina Tom. I report to the project manager Sabina Tom. میگه من گزارش میدم برای پروژکت منیجر سبینا تام. بنان اینجا میبینیم سبینا تام is the project manager. به خانه خالی میتونیم بگیم project manager. I see. And your father is Casper Karp? Yes, that's right. خب your father is Casper Karp. خب بنان این سوال چهارم. Casper Karp owns the Karp Construction Company. مالکیت داره از کمپانی ساختمانی کارپ. بنان این سوال. Sometimes on bigger projects we work in a consortium with other contractors and companies. میگه بعضی وقت ما در یک کنسورتیوم میگه ما کار میکنیم. کنسورتیوم مجموعی از پروژه و مجموعی از کمپانی‌ها که یک جا میشن کارهای مشترک را انجام میدن به نام کنسورتیوم میگن.
Could you tell us something about... Excuse me, I've just seen Mr. Lang. He's walking through the gate. He represents the client and I have a meeting with him. این میخواست که دوباره سوال بکنه. گفت ببخشید که من جلسه دارم همراه آقای لنگ. represent the client، کسی که از کلاینت یا صاحب پروژه چیکار میکنه؟ نمایندگی میکنه. بنابراین سوال پنجم، Mr. Lang represent the client. Him and Anna Black in a few minutes' time. Anna Black? Anna works for the cement supplier DKI Cement. و راجع به انا بلک گفت و انا بلک هم گفت کار میکنه for the cement supplier DKI. هموش نام شرکت دونم هم DKI. بنابراین دیگه میشه که for the cement supplier. They're supplying all the cement for the project. Just a moment, please. My assistant, Robert Lane, will answer any further questions you have. Thank you. گفت یک دقیقه my assistant Robert Lane will answer your further question. اگر دیگه سوال داریم اسیستانتمه یا معاون میگین رابرت لین به سوال شما جواب میده. بنابراین رابرت لین is the assistant of Martin Carp. right? خب این بود listening و این رقم هم جواب داده میشد. این خانه خالی یا پر میشد. شما یک بار دو بار باز صوتی رو شما گوش بکنیم و تا اگر جایی نمیفهمیم دوباره سه باره گوش بکنیم. وقت کافی هم خواهد داشتیم تا بفهمیم که این سوالات چی شکستم جواب داده میشه. اوکی، language مثل کتاب English for Construction و بخش گرامر از اینه. present simple and present continuous، زمان حال ساده و زمان حال جاری. گرچه اونجی هم بحث شده بود، خب بازم تکرار چون این زمان ها در بخش بحث میشه. بنابراین یک توضیح خلاصی از امو استرکچر یا ساختمان گرامری از هم بحث میشه. We use the present simple to talk about routines and things that are permanent or happen all the time. میگم we use the present simple، ما استفاده میکنیم زمان حال ساده to talk، گپ بزنیم، صحبت بکنیم about routines، راجع به کارهای روزمره. routines کارهای روزمره میگه. and things that are permanent or happen all the time، و چیزایی که راجع به چیزایی که به شکل دائمی اتفاق میفته. مثلا for example I control access to the site، من کنترل میکنم، نظارت میکنم از راه ورودی ساحل. این کاریه که همون نفر که انجام میده به شکل روتین انجام میده. همه روزه کار از او، وظیفه از او همه روزه به شکل روتین همینه. She works for the cement supplier، او کار میکنه برای همون cement supplier، همون قرارداد کننده یا تولید کننده سمنت. این کار دائمی از اونه. میتونیم شکل روتین هم بگیم، میتونیم به شکل دائمی از اون. بنابراین زمان حال ساده به دو حالت استفاده میشد، البته محدودیت به همین بخش. یکی به حالتی که از کارهای روتین بحث میکنه و دوم از کارهایی که به شکل دائمی اتفاق میفته. We use the present continuous to talk about things that take place at the time of speaking and are not permanent. ما استفاده میکنیم زمان حال جاری که صحبت بکنیم راجع به چیزایی که همین لحظه که ما صحبت میکنیم در حال اتفاق افتادن باشه. مثلا for example we are visiting the site، ما در حال ملاقات کردن یا دیدن یا نظارت کردن ساحه هستیم. همین لحظه که میگه we are visiting صحبت میکنه، همین لحظه عمل رو انجام میده. he is walking through the gate، who از بین دروازه تیر میشه، از دروازه ورودی تیر میشه. همین لحظه که صحبت میکنه، ما صحبت میکنیم، او هم تیر میشه. بنابراین زمان حال جاری از عمل بحث میکنه که همین لحظه که ما صحبت میکنیم در حال اتفاق افتادن باشه. We use adverbs of frequency. Example always, usually, often, sometimes, never. ما استفاده میکنیم adverbs of frequency، قیدای تکراری، قیدای تکرار. شاید شنیده باشیم که معمولا قیدای تکرار always شروع میشه و never ختم میشه. یعنی چی؟ یعنی always که وقتی ما میگیم یک کار ما always انجام میدیم این 100% یعنی انجام میشه و usually از 100% کمتر، مثلا در حدود 80 تا 90%، و often گاهی مثلا بین کمتر از 80%، فرض کنیم بین 60 تا به 80%. sometimes کمتر از 50% یک کاری که ما انجام میدیم از لحاظ تکرار. never یعنی کاری که هرگز انجام نمیدیم، یعنی 0%.
with the present simple to describe how often somebody does something or how often something happen. ما اینا رو استفاده میکنیم به همراه زمان حال ساده که ما توضیح بدیم که how often somebody does something، که چند مرتبه یک شخص یک کار رو انجام میده، or how often something happen و یک کار چند بار اتفاق میفته. قیدای تکراره. We usually have about 100 people on site. ما معمولا 100 نفر به ساحه داریم. یعنی 100% نیه، در حد 90% تا به 85% ما در ساحه خود 100 نفر داریم. Sometimes we work in a consortium. بعضی وقت ما در یک کانسورتیوم یا مجموعه از شرکت ها که یک کار مشترک انجام میدن ما کار میکنیم. یعنی sometimes یعنی کمتر از 50% حدودا. اوکی؟ Martin's assistant is giving more information about the people's role on site. بعد از مو listening فرض میکنه که شما مارتین اسیستانت مارتین بعضی معلومات اضافی به سوالات اضافی جواب میده و معلومات اضافی میده به رپورترها. Choose the correct verb forms to complete this text. یک تکست داده شده، فرض میکنه که این بحثا شده، به هر دو زمان اینجا استفاده شده، زمان حال ساده استفاده شده و زمان حال جاری استفاده شده. شما از بین از دو تا ببینیم نظر به خود همون جمله و ببینیم که کدومه که باید ما انتخاب کنیم، زمان حال ساده رو انتخاب کنیم یا زمان حال جاری رو انتخاب کنیم. So has Martin said، طوری که مارتین گفت، we have یا we are having around 100 people on the site every day. وقتی اینجا every day گفت معلوم میشه کار روتینه. وقتی کار روتین باشه زمان حال ساده استفاده میشه. بنابراین بین have و بین having ما have استفاده میکنیم. Right? Most people، اکثریت از مردم work یا working on the basis structure of the building. اکثریت مردم اینجا working میشه به خاطر از اینکه همین لحظه که صحبت میکنن اکثریت مردم میگه به طبقه پایین ساختمان در حال چیه؟ در حال قدم زدن، در حال کار کردن هستن. یعنی همین لحظه که اونا گپ میزنه اونا هم کار میکنن. بنابراین بین work و بین working شما انتخاب کنید. The people in green jackets over there are concrete finishers from DKI cement. مردمانی که با جاکت های سبزن، جاکت های سبزن به اونجی، اونا کانکریت فینیشر هاین. همون کسایی که سطح کانکریت صاف میکنن. وقتی کانکریت ریزی میکنن همون صافگری سطح کانکریت که انجام میدن به نام کانکریت فینیشر یاد میشن. از شرکت سمنت DKI. The cement supplier، همون شرکت تولید کننده سمنت. On this project، در از این پروژه، they supervise یا they supervising the unskilled laborers who are the local people. اینجا از روی جمله معلوم میشه کار پرمننته، کار روتینه انجام میدن. بنابراین on this project they supervise شما انتخاب میکنیم. اونا نظارت میکنن از کارگرای غیر مسلکی، یعنی کارگرای عادی unskilled labor، یعنی کارگرای عادی، کارگرایی که مهارت ندارن. who are all local people، کسایی که اونا از مردم محل هستن. of course there are always a lot of heavy equipment operators. البته همیشه اینجا اپراتورهای ماشینری کلان هم اینجا هست. اپراتور کسایی که ماشینای کلان رو میچرانن. they handle or they are handling the cranes، the cement mixer، the cement pump and so on. اینجا هندل میشه چون یک کار روتین انجام میدن. اونا هندل یعنی چلاندن، اونا میچلانن کرین ها، سمنت میکسرهای سمنت، سمنت پمپ های سمنت and so on و غیره. The drivers bring or bringing in fresh loads of cement several times. این کار روتین نشون میده. دریورها bring میارن in fresh loads of cement several times a day. چندین مرتبه در یک روز همون دریورها میگه سمنت سمنت تازه به ساحه میارن. over there اونجا a couple of painters paint or painting the staircase, an electrician repair or repairing one of the generators. یکی از جنراتورها میگه که okay.